به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به یک ویدیو آموزشی دیگه. امروز قرار هست با هم دیگه این کار فوق‌العاده جذاب و دلبر رو بافت بزنیم. یک کار فوق‌العاده که شما از این کار زیبا میتونید به عنوان کاور کوسن و یا یک رومیزی بسیار زیبا که اون رو با هم ست کنید و یک کار فوق‌العاده شیک و جذاب رو داشته باشید. یک کار مربع شکل هست. این کار از اون کارهایی که شما در هر اندازه و سایزی که دوست داشته باشید به شکل یک مربع میتونید اون رو بافت بزنید. دوستان زیادی از من آموزش رومیزی مربع شکل رو خواستن که من هم این آموزش رو براشون آماده کردم. امیدوارم که لذت ببرن از این کار. من این کار رو با کانوای مورد مصرفم اکریل بافت هست و قلاب شماره 2.5 استفاده کردم که اندازه این کار یک مربع 35 سانتی متری برای من شده. اگه کانوا و نخ ضخیم‌تری رو استفاده کنید قطعا میتونید یک کاور کوسن 40 سانتی متری داشته باشید. میتونید از این کار زیبا به عنوان شال مبل، رو تختی و انواع مدل های دیگه استفاده کنید. کار فوق العاده ای هست، بسیار روان و آسون در واقع بافته میشه. از سطح مبتدی تا پیشرفته خیلی راحت میتونید این کار فوق العاده رو بافت بزنید. بریم با هم دیگه برای دیدن این ویدیوی فوق العاده. قبل از اون ممنون میشم که تا یادتون نرفته لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید و دکمه زنگوله رو فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو از آموزش های جدید ما با خبر بشید و لطفاً ویدیو رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. بافت رو شروع میکنیم ابتدا با یک حلقه جادویی به هر روشی که میبافید. 2 زنجیره میزنم به عنوان یک پای بلند نیمه، میام همون در کنارش یک پای بلند دیگه میبافم. این برای من حکم اولین خوشه رو داره. 2 زنجیره برای فاصله میزنم، میام ادامه میدم درون حلقه 2 پای بلند نیمه میبافم، یکی میکنم 2 زنجیره. این الگو رو تکرار میکنم. 2 پای بلند نیمه یعنی مرحله آخرش رو نمیبافم، نگه میدارم. به این صورت یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم. ما درون این حلقه باید 8 تا خوشه بافته باشیم به فاصله 2 زنجیره فاصله. خب به این صورت 8 تا خوشه که بافتیم نخ حلقه رو در آخر میکشیم، 2 زنجیره رو زدیم و میایم روی اولین خوشه یک پایه بست میزنیم. برای شروع رج دوم میام درون فضای زنجیره‌ای یک پایه بست میزنم، 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، همونجا کنارش 2 پایه بلند دیگه میبافم که روی هم بشه 3 پایه بلند. 2 زنجیره میزنم، میام فضای بعدی 2 پایه بلند نیمه میبافم، یکی میکنم یک خوشه، 2 زنجیره همونجا کنارش یک خوشه دیگه میبافم با 2 پایه بلند نیمه، 2 زنجیره میزنم. این الگو رو تکرار میکنم. میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی، حالا اینجا 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. در فضای بعدی 2 پایه بلند نیمه، میخوایم کار رو مربع کنیم، 2 زنجیره همونجا 2 پایه بلند نیمه دیگه میبافم، 2 زنجیره میزنم و به این صورت یکی در میون این الگو رو کاملش میکنم. این صورت رج رو که به پایان رسوندم، آخرین فضا رو یک خوشه 2 زنجیره یک خوشه 2 زنجیره میزنم و روی زنجیره سوم شروع رج میام یک پایه بست میزنم. برای شروع رج سوم 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، پایه بعدی یک پایه بلند، پایه بعد هم یک پایه بلند میبافم. در فضا میام 2 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. این
قسمتی پایه هایی که خوشه بافته میشه این گوشه بافتمون هست که تا پایان رج به همین شکل بافته میشه. پس میام توی گوشه بافت 2 پایه بلند نیمه یکی میکنم، 1 خوشه، 2 زنجیره میزنم، همینجا 2 پایه بلند نیمه دیگه میبافم و 1 خوشه دیگه. به این صورت 2 زنجیره. میام فضای بعدی 2 پایه بلند میبافم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند بافت میزنم. به این صورت به فضای 2 زنجیره بعد رسیدم. 2 پایه بلند هم اینجا میبافم. ببینید این قسمت یعنی 2 4 5 6 7 تا پایه بلند بافتم. این الگو دیگه تکرار میشه. 2 زنجیره، فضای گوشه، 2 پایه بلند نیمه، 2 زنجیره و همونجا 1 خوشه دیگه میبافم. 2 زنجیره میزنم و این الگو رو به همین صورت بافته شده دور تا دور کارم تکرارش میکنم. به این صورت من این الگو رو تکرار کردم. آخر رج که رسیدم ببینید ما اینجا در واقع 5 تا پایه بلند داریم. پس باید توی این فضای قبلش هم 2 پایه بلند رو ببافیم. 2 زنجیره هم اینجا زدیم و به این صورت که اینجا هم همون 7 پایه رو داشته باشیم و میام روی زنجیره سوم شروع رج 1 پایه بست میزنم. برای شروع رج 4 3 زنجیره میزنم و روی 4 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4 که با این 3 زنجیره میشه 5 تا و در فضا 2 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. اینجا ما 2 تا پایه هم باید ببافیم که توی برگشت میام اون رو کامل میکنیم. به فضای گوشه که رسیدم بافت گوشه رو میرم، تکرار هست، 1 خوشه 2 زنجیره، همونجا 1 خوشه دیگه که هر خوشه 2 پایه بلند نیمه بافته شده. ادامه میدم، 2 زنجیره میزنم، در فضا 2 پایه بلند میبافم، 1 و 2. روی پایه ها هر کدوم 1 پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 و 7. در فضای زنجیره‌ای 2 پایه بلند میبافم. به این صورت این قسمت ما باید 11 تا پایه بلند داشته باشیم و 2 زنجیره میزنیم. این الگو رو دیگه تکرار میکنیم. به گوشه که رسیدیم بافت گوشه رو میریم، 2 زنجیره، 1 خوشه 2 زنجیره، همونجا 1 خوشه دیگه میبافیم، 2 زنجیره میزنیم، در فضای زنجیره بعد 2 پایه بلند میبافیم. به این صورت 7 پایه بلند، 2 پایه بلند، 2 زنجیره، بافت گوشه. درست مثل چیزی که بافته شد اون الگو رو تکرار میکنیم. به آخر رج که رسیدم روی 2 تا پایه ابتدای رج هم میام 2 پایه بلند رو میبافم. 2 4 6 8 10 11. به همین ترتیب همون 11 پایه بلند رو ما داشته باشیم. به این صورت برای شروع رج 5 3 زنجیره میزنم و میام روی شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 و 4 پایه بلند بافتم که با این 3 زنجیره میشه رو هم 5 تا پایه بلند. 2 زنجیره میزنم، این 2 تا پایه رو رها میکنم، میام توی فضا حالا 3 پایه بلند تک میبافم. 1 2 و 3. 2 زنجیره میزنم، میام توی گوشه بافت گوشه رو میرم، 1 خوشه 2 زنجیره، همونجا 1 خوشه دیگه میبافم و
2 زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره‌ای بعد حالا 3 پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. 2 زنجیره میزنم، حالا اینجا 2 تا پایه رو رها میکنم، از پایه بعد شروع به بافت پایه بلند میکنم، 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند می بافم. 2 تا ابتدای باف، 2 تا آخر باف از پایه ها رو رها می کنیم و اینجا 2 زنجیره می زنم. باز میام توی فضای بعدی، فضای قبل از گوشه، 3 پایه بلند می بافم، 2 زنجیره می زنم، به گوشه که رسیدم بافت گوشه میرم و این الگو رو دیگه از ابتدای رنج باید تکرارش کنیم. به این صورت 2 زنجیره، فضای بعدی 3 پایه بلند و باز 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، از پایه بعد شروع به بافت پایه بلند میکنم و 7 تا پایه بلند میبافم. ببینید این شکل بافتمون هست که به همین ترتیب این الگو رو کاملش میکنیم. به آخر رج که رسیدیم 2 زنجیره زدیم توی این فضای بعد از گوشه، 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها و روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافیم و روی زنجیره سوم شروع رج 1 پایه بست میزنیم. به این صورت. حالا برای شروع رج ششم 3 زنجیره میزنم و میام روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم که این قسمت پایه بلندهای ما میشه 3 پایه بلند. 2 زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره‌ای 2 پایه بلند میبافم. ما حالا اینجا میخوایم دسته های، چون کار بزرگتر میشه، دسته های دیگه ای رو تشکیل بدیم. این دسته اولی رو که داشتیم ببینید 3 پایه بلند، 7 پایه بلند، 11 7، باز میام 3 پایه بلند کمش میکنیم و این قسمت گوشه ها جایی که 3 پایه بلند هر وقت میبافیم یعنی تو فضای قبل و بعدش پایه بلند میبافیم تا این دسته های این کناره ها رو تشکیل بدیم. پس 2 پایه بلند بافتم، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. در واقع اون 3 تایی رو تبدیل به 7 پایه بلند میکنیم. توی فضا هم 2 پایه بلند میبافم به این صورت. در ادامه 2 زنجیره میزنم، میام در فضای گوشه، بافت گوشه رو تکرارش میکنم، 1 خوشه 2 زنجیره و 1 خوشه دیگه همینجا میبافم. 2 زنجیره میزنم، میام فضای بعدی قسمت رو تکرارش میکنم، توی فضا 2 پایه بلند میبافم، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند. در فضای بعد هم 2 پایه بلند میبافم. به این ترتیب این قسمت من 7 تا پایه بلند رو بافتم. 2 زنجیره میزنم. این قسمت رو بعد میومدیم کم میکردیم دیگه، پس 2 پایه رها میشه، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه بعد رها میشه، در فضای بعد 2 پایه بلند میبافم و این الگو رو تکرارش میکنم، روی 3 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند، 2 پایه بلند که اینجا 7 تا باشه، 2 زنجیره گوشه و به همین صورت. ببینید این قسمت بافت رو از این قسمت که شروع کردیم به همین ترتیب این الگو تکرار میشه. خب به آخر رج که رسیدیم، بعد از اینکه این 7 تایی ها رو تموم کردیم، حالا اینجا 2 تا زنجیره میزنیم، این 2 پایه رها میشه، روی زنجیره سوم شروع رنج 1 پایه بست میزنیم. به این صورت الان ما 1 موتیف داریم. حالا شما میتونید هر اندازی که دوست دارید این موتیف رو داشته باشید. الان ما اینجا تکرار رج سوم رو قرار هست ببافیم. اینجا رو بافتیم در واقع این 7 تایی رو، بعدش میرسیم به اینجا رو، بعد قسمت رو ببافیم.
که 2 تا دسته بهش اضافه شده. به این ترتیب من میام با بست میزنم روی برای شروع رج 7 با 3 تا پای بست دیگه وارد فضای زنجیره‌ای میشم. اینجا 3 زنجیره میزنم و 2 پایه بلند میبافم. میام روی این پایه ها هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند بافتم. توی فضا 2 پایه بلند میبافم. همون 11 پایه بلندی رو که میبافتیم اینجا به این شکل بافت زدیم. حالا 2 زنجیره میزنم و میام توی فضای گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم. 1 خوشه، 2 زنجیره، همونجا با 2 پایه بلند نیمه 1 خوشه دیگه میبافم. 2 زنجیره میزنم. این قسمت رو میام اینجا تکرار میکنم. میام توی فضا 2 پایه بلند، روی پایه ها هر کدوم 1 پایه بلند و در فضا 2 پایه، یعنی اینجا من باید 11 تا پایه بلند رو بافت بزنم. به این صورت اینجا من 11 تا پایه بلند رو که بافتم 2 زنجیره میزنم. اینجا این 3 پایه رو میام رها میکنم و باز این قسمت تکرار میکنم. میام توی فضای بعدی 2 پایه بلند میبافم. این 11 تا پایه بلندی رو که داشتیم اینجا تکرارش میکنیم. به این صورت توی فضای زنجیره بعد هم 2 پایه بلند میبافم. شد پس 11 تا پایه بلند. این الگوی بافتمون هست. 2 زنجیره میزنم، میام توی گوشه، بافت گوشه رو ادامه میدم و به همین ترتیب دور تا دور این الگو رو تکرارش میکنم. توی فضای بعد 2 پایه بلند، در کل اینجا میام 11 تا پایه بلند رو میبافم. به این قسمت که رسیدم 2 زنجیره، این پایه ها رها و از این قسمت باز میام تکرارش میکنم. به آخر رج که رسیدیم 2 زنجیره میزنیم و بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. به این صورت برای شروع رج 8 با 1 بست کار رو میبرم جلوتر. روی پایه بعدی هم 1 پایه بست میزنم. اینجا 3 زنجیره میزنم و شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 و 6 پایه بلند که با این 3 زنجیره رو هم میشه 7 پایه بلند و 2 زنجیره میزنم. 2 تا پایه بلند آخر رو رها میکنم. میام توی فضا 3 پایه بلند بافم. دوستان یک کد بهتون بدم که هر زمان ما 7 تا پایه بلند بافتیم پس یه ستایی تک پایه بلند هم داریم. در ادامه 2 زنجیره میزنم چون میخوایم یه الگوی جدید رو درست کنیم، یه قسمت جدید رو تشکیل بدیم. میام توی فضای زنجیره یه گوشه 2 پایه بلند نیمه 1 خوشه، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند نیمه دیگه میبافم. 2 زنجیره میزنم و میام فضای بعدی 3 پایه بلند رو تکرار میکنم. 2 زنجیره میزنم. حالا 2 تا پایه رها میشه. از پایه بعدی میام 7 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند. همونطور که گفتم به 7 پایه بلند رسیدیم. یه ستایی پایه بلند داریم. اینجا 2 زنجیره، فضای بعدی هم 3 پایه بلند. پس این کد رو مد نظر داشته باشید که اشتباه نکنید. به این شکل 3 پایه بلند،
2 زنجیره این الگو رو تکرار میکنم. 2 تا پایه رها میشه، 7 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، 3 پایه بلند، 2 زنجیره، بافت گوشه. ببینید این قسمت بافت کامل مشخص هستش و به همین ترتیب کاملش میکنم. خب به آخر رج که رسیدم، با 2 تا بعد از اینکه بست آخر رو زدم، با 2 بسته دیگه کار رو میبرم روی پایه سوم. در واقع برای شروع رج نهم 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، همون در ادامه 2 پایه بلند دیگه هم میبافم که رو هم میشه 3 پایه بلند. 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، میام توی فضای بعدی 2 پایه بلند میبافم. اینجا میخوام یک دسته دیگه تشکیل بدم، پس روی پایه های بعد هم هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. میخوام یه هفتایی جدید رو اینجا بافت بزنیم. فضای بعدی هم 2 پایه بلند تکرار میشه، 2 زنجیره میزنم. به گوشه که رسیدیم بافت گوشه رو ادامه میدیم، 1 خوشه، 2 زنجیره دیگه تکرار هست، همونجا 1 خوشه دیگه، 2 زنجیره و اون 7 پایه بلند رو اینجا بافت میزنیم. 2 تاش توی فضا، 3 4 5 فضای بعد 6 و 7 پایه بلند. این گوشه کار 2 زنجیره میزنم. حالا 2 تا پایه رها میشه، 1 2 رها، روی 3 پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. به این صورت اینجا هم که رسیدیم باید یه هفتایی جدید ما اینجا تشکیل بدیم. پس این 2 تا پایه رها میشه، توی فضای بعد 2 پایه بلند، روی پایه ها هر کدوم 1 پایه بلند، فضای بعدی هم به همین صورت 1 پایه بلند. ببینید ما اینجا یک هفتایی جدید تشکیل دادیم، یعنی توی رج بعدی ببینید 1 2 یک دسته همینجا که میشه 3 تا. 2 زنجیره میزنیم، 2 پایه رها، 3 پایه بلند تک، 2 زنجیره و میام این قسمت بافت 7 پایه بلند رو ادامه میدیم. 2 پایه بلند، 3 پایه بلند، 2 پایه بلند، 2 زنجیره و بافت گوشه. چون تکرار هست دیگه من نمیگیرم. به همین صورت این الگو رو دور تا دور تکرار میکنیم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، حالا برای شروع رج دهم من 3 تا بست میزنم تا به فضای زنجیره‌ای برسم. توی فضای زنجیره‌ای که رسیدم اینجا 3 تا زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، همونجا 1 پایه بلند دیگه. حالا روی پایه ها هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. پس شد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 توی فضای بعدی هم 10 و 11 پایه بلند، یعنی ما این قسمت ها رو بعد 11 تایی ببافیم. 2 زنجیره که زدیم توی فضای گوشه بافت گوشه رو ادامه میدیم، 2 پایه بلند نیمه 1 خوشه، 2 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند نیمه 1 خوشه دیگه، 2 زنجیره میزنم و اینجا رو تکرار میکنم. میام این قسمت 2 پایه بلند در فضا میبافم، روی 7 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند، در فضای بعدی هم 2 پایه بلند، یعنی اینجا 11 پایه بلند رو بافت میزنم. خب به این صورت 11 تا پایه بلند که در کل بافتم، اینجا 2 زنجیره میزنم، این 3 تا پایه بلند رو رها میکنم و میام این قسمت دوباره 11 تا پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم. توی فضا 2 پایه بلند میبافم،
و روی 7 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. همونطور که گفتم این قسمت ما باید تو هر قسمت دستمون 11 پایه بلند در کل بافته باشیم. به این صورت توی فضای بعدی هم 2 پایه بلند 11 تایی دیگه اینجا من شکل دادیم. خب ببینید به این صورت و این الگو رو ادامه میدیم. 2 زنجیره میزنیم، این 3 تا پایه رها میشه. توی فضای بعدی هم 2 پایه بلند و این الگو رو درست مثل چیزی که توی این قسمت گوشه ما بافتیم این قسمت میبافیم و به همین ترتیب الگو رو کاملش میکنیم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، برای شروع رج 11 حالا میام روی 2 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه بست، یعنی 3 تا پایه بست اینجا زدم. اینجا حالا 3 تا زنجیره میزنم و شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 و 6 پایه بلند میبافم که با این 3 تا پایه زنجیره روی هم میشه 7 پایه بلند. ما یه کد داشتیم وقتی که 11 تایی ها رو کم میکردیم و رج بعدش به 7 تا میرسیدیم 3 تا پایه بلند تو فضا میبافتیم. پس اینجا 2 زنجیره میزنیم، این 2 تا پایه رها، توی فضای بعدی 3 پایه بلند میبافیم. در واقع اینجا افزایش میدیم و دسته دیگه ای رو میخوایم بهش اضافه کنیم. 2 زنجیره میزنیم، میایم توی فضای زنجیره‌ای گوشه، بافت گوشه رو تکرار میکنیم. دو زنجیره میزنم، فضای بعدی 3 پایه بلند رو بافت میزنم، 2 زنجیره و حالا اینجا 2 پایه اول رها میشه، 7 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند، 2 زنجیره میزنم. اینجا حالا این 2 تا پایه رها میشه، میام توی فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم به این صورت. 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها تکرار میکنم، 7 پایه بلند میبافم. خب این قسمت رو ببینید دقیقاً مثل چیزی رو که میبافیم تکرار میکنیم. 7 پایه بلند، 2 زنجیره، این 2 تا پایه رها میشه، در فضا 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، 7 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه رها، 3 پایه بلند، 2 زنجیره، بافت گوشه و به همین ترتیب تکرارش میکنیم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، حالا بیم رج 13 رو شروع میکنم. رج 12 عذر میخوام. برای شروع رج 12 من 2 تا بست دیگه هم میزنم و بافت رو میبرم روی پایه بلند سوم. اینجا 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. 2 زنجیره یعنی شد 3 پایه بلند، 2 پایه رها، یه هفتایی دیگه اینجا تشکیل میدم، در واقع میشه یه دسته جدید. 2 پایه بلند توی فضا، روی 3 پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند، در فضای بعد هم 2 پایه بلند. پس یک هفتایی جدید اینجا تشکیل دادیم. 2 زنجیره میزنیم، در فضای گوشه بافت گوشه تکرار میشه به این صورت. 2 زنجیره. حالا میام توی فضای بعدی
اینجا باز یه هفتایی دیگه 2 پایه بلند، روی پایه ها 1 پایه بلند، این شد 3 4 5 6 و 7 پایه بلند. به این شکل 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها میشه، 3 پایه بلند تک میبافم و الگو رو ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم، این 2 تا پایه رها میشه، من میام اینجا یک هفتایی تشکیل میدم، یعنی 2 پایه بلند، 3 پایه و 2 پایه اینجا که روی هم بشه 7 پایه و 7. 2 زنجیره میزنم، به این صورت 2 پایه رها، اول آخر 2 پایه رها، 3 پایه بلند تک، 2 زنجیره، اینجا یک هفتایی دیگه تشکیل میدم و طبق الگو این بافت رو تکرار میکنم. ببینید دوستان اینجا یه هفتایی که تشکیل دادیم، 2 زنجیره، این بافت اینجا رو تکرار میکنیم. 2 پایه از هر طرف رها، 3 پایه بلند تک، 2 زنجیره، یه هفتایی و 2 زنجیره بافت گوشه. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، حالا برای شروع رج 13 با 3 تا بسته دیگه وارد فضای زنجیره‌ای میشم و 3 زنجیره همونجا 1 پایه بلند. حالا میام روی 7 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. ما الان اینجا باید پایه بلند هامون رو تبدیل به 11 پایه بلند کنیم. دو تا که توی فضای اول بافتم، روی پایه ها هر کدوم 1 پایه بلند، به فضای زنجیره‌ای هم که رسیدیم 2 پایه بلند توی این فضا می بافیم. 2 4 6 8 10 و 11. باز 2 زنجیره میزنیم، میایم در فضای زنجیره‌ای گوشه، بافت گوشه رو تکرارش میکنیم. به این صورت و باز 2 زنجیره میزنم، میام این قسمت 11 پایه بلند هم اینجا میبافم. خب 11 پایه بلند، 11 پایه بلند هم که اینجا بافته شد، 2 زنجیره میزنیم و این 3 پایه بلند رو رها میکنیم. از فضای بعدی باز یه 11 تا پایه بلند دیگه اینجا میبافیم. 2 پایه بلند، 7 پایه بلند و 2 پایه بلند هم توی این فضا میبافیم و به این صورت این الگو رو تکرار میکنیم تا رج به پایان برسه. به این صورت توی فضا هم همونطور که گفتم 2 پایه بلند بافت میزنیم و 2 زنجیره. باز این 3 پایه رها میشه، میام این قسمت 11 پایه بلند دیگه میبافم و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، حالا برای شروع رج 13 با 3 تا بسته دیگه وارد فضای زنجیره‌ای میشم و 3 زنجیره همونجا 1 پایه بلند. حالا میام روی 7 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. ما الان اینجا باید پایه بلند هامون رو تبدیل به 11 پایه بلند کنیم. دو تا که توی فضای اول بافتم، روی پایه ها هر کدوم 1 پایه بلند، به فضای زنجیره‌ای هم که رسیدیم 2 پایه بلند توی این فضا می بافیم. 2 4 6 8 10 و 11. باز 2 زنجیره میزنیم، میایم در فضای زنجیره‌ای گوشه، بافت گوشه رو تکرارش میکنیم. به این صورت و
باز 2 زنجیره میزنم، میام این قسمت 11 پایه بلند هم اینجا میبافم. خب 11 پایه بلند هم که اینجا بافته شد 2 زنجیره میزنیم و این 3 پایه بلند رو رها میکنیم. از فضای بعدی باز یه 11 تا پایه بلند دیگه اینجا میبافیم. 2 پایه بلند، 7 پایه بلند و 2 پایه بلند هم توی این فضا میبافیم و به این صورت این الگو رو تکرار میکنیم تا رج به پایان برسه. به این صورت توی فضا هم همونطور که گفتم 2 پایه بلند بافت میزنیم و 2 زنجیره. باز این 3 پایه رها میشه، میام این قسمت 11 پایه بلند دیگه میبافم و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. خب دوستان، بعد از اینکه ما رج رو به پایان رسوندیم، حالا من از این به بعد میخوام رج حاشیه کار رو که قلبی دور بافت هست رو بهش اضافه کنم. شما هر اندازه‌ای که دوست دارید موتیفتون باشه اون رو ادامه میدید. اگه برای کوسن میخواید یا حالا هر کار دیگه‌ای که دوست دارید حالا بزرگتر باشه میتونید اون رو ادامه بدید چندین رج تا به اندازه دلخواهتون برسه. فقط یادتون باشه این رو رج پایانیش رجی میشه که ما تو هر قسمت 11 تا پایه بلند رو باید داشته باشیم که بعد از اون بیایم رنگ جدید رو بهش اضافه کنیم به همراه حاشیه قلبی شکل اون رو. خب پس من اینجا میام، حالا میخوام حاشیه کار رو بهش اضافه کنم. یک قسمت کار رو باید با همین رنگ بریم. برای رج بعدی فکر کنم رج 14 باشیم. میام با 2 تا بست دیگه میزنم، کار رو میبرم جلوتر. رفتم روی پایه 3 در واقع. اینجا 3 زنجیره میزنم، از پایه بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 و 6. این قسمت هم 2 تا پایه اول 2 تا پایه آخر رها میشه. 2 زنجیر. پایه 6 رو که میخوام کامل کنم 2 تا یکی آخرش رو میام با رنگ جدید انجام میدم. 2 زنجیره میزنم به این صورت. نخ کرم همراه هم هست. میام توی فضای زنجیره بعد 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 2 تا یکی آخرش رو با رنگ کرم انجام میدم یا همون رنگ شماره 1 تون. 2 زنجیره میزنم و اینجا میرسم به گوشه بافتم. میام توی گوشه بافت گوشه رو در واقع میرم. 2 پایه بلند نیمه، 1 خوشه، 2 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند 2 پایه بلند نیمه که با رنگ نارنجی اون رو کامل میکنم. به این صورت 2 زنجیره میزنم. میام توی فضای زنجیره بعد اینجا 3 پایه بلند میبافم با رنگ نارنجی. 1 2 و 3. 2 تا یکی آخر رو در واقع با رنگ کرم کاملش میکنم. 2 زنجیره و 2 پایه رها میشه. از پایه بعدی 7 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. هفتمی رو به این صورت نگه میدارم. 2 تا یکی آخرش رو با رنگ
نارنجی انجام میدم، در واقع با نارنجی کامل میکنم. 2 زنجیره میزنم، میام توی این پایه ها رها میشه، توی فضای زنجیره‌ای اینجا 3 پایه بلند میبافم و دوستان این الگو رو تکرار میکنم. 2 و 3. سومی رو که بافتم 2 تا یکی آخرش رو با رنگ کرم انجام میدم. 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها میشه، از پایه بعد شروع به باف میکنم. 7 پایه بلند به این صورت میبافم. دیگه تکرار هستیم. خب به همین شکل گفته شده 7 پایه بلند میبافم. پایه هفتم 2 تا یکی با نارنجی، 2 زنجیره در فضا، 3 تا پایه بلند نارنجی و همینطور ادامه میدم. به گوشه هم که رسیدم درست مثل چیزی رو که اینجا بافتم تکرار میکنم. پس دور تا دور ادامه میدم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم بس روی زنجیره سوم شروع رج زدیم. برای شروع رج بعدی با 2 تا بسته دیگه کار رو میبریم جلوتر. 3 زنجیره میزنیم، روی 2 پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافیم که پایه بلند دوم 2 تا یکیش رو میایم با رنگ نارنجی انجام میدیم. 2 زنجیره میزنیم، میام در فضا حالا 2 تا پایه بلند میبافم با نارنجی. روی 3 تا پایه بعد هم هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. 2 و 3. و در ادامه در فضای زنجیره‌ای بعد ببینید من این نخ اضافه بافتم رو کاتش کنم. توی فضای بعد هم میخوام پایه بلند ببافم. این نخ نارنجی رو اینجور میکشم میارم بالا تا دید بهتری داشته باشه و 2 پایه بلند هم اینجا میبافم. به این ترتیب من 7 تا پایه بلند دارم که 2 تا یکی آخرش رو با رنگ کرم انجام میدم. 2 زنجیره میزنم، میام در فضای گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم. 2 پایه بلند نیمه، 1 خوشه، 2 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند نیمه که یکی کردن بافت رو با رنگ نارنجی انجام میدم. 2 زنجیره میزنم، این الگو رو تکرار میکنم. به این صورت این قسمت درست مثل اینجا باید 7 تا پایه بلند به رنگ نارنجی ما ببافیم. 2 تا توی اولین فضا، 3 پایه بلند روی 3 پایه بعد، در فضای بعدی هم 2 پایه بلند میبافم که به این صورت 7 تا پایه بلند داشته باشم اینجا که 2 تا یکی آخرش رو با رنگ کرم انجام میدم. و 2 زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میشه، از پایه بعد میام پایه بلند میبافم، 1 2 و 3 پایه بلند که بافتم در ادامه با رنگ نارنجی اون رو کامل میکنم. 2 زنجیره میزنم، پایه ها رها میشه، در فضای زنجیره‌ای میام، میتونیم نخ کرم رو هم بگیریم. 2 پایه بلند اینجا میبافم، روی 3 تا پایه بعد هم هر کدوم 1 پایه بلند، همون 7 تا پایه بلند رو ما باید تشکیل بدیم. به این صورت در فضای بعد هم 2 پایه بلند میبافم که با رنگ کرم کاملش میکنم. 2 زنجیره میزنم، 2 پایه رها و به همین صورت این شکل بافتمون هست. خب اون رو دور تا دور تکرارش میکنم. خب بعد از اینکه رج رو به پایان رسوندیم با رنگ کرم بست زدیم، حالا میخوام با 2 تا بست دیگه کار رو برسونم توی فضای زنجیره‌ای. به این صورت بست میزنم تا همونطور که گفتم به فضای زنجیره‌ای برسم. به این صورت بست بعدی رو که میخوام بزنم میام با رنگ نارنجی میکشم میارم بیرون و 1
این نخ رو هم میکشم 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند اینجا میبافم و یک پایه بلند دیگه. حالا روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. از روی اولین پایه این نخ میاد پشت بافت، من این نخ اینجا رو هم میگیرم که روی بافت کمتر دید داشته باشه. به این صورت پس شد 1 2 3 4 5 6 7 8 9. حالا توی فضای زنجیره‌ای بعد 10 و 11 پایه بلند به این صورت بافتم. در ادامه بافت میام با رنگ کرم اون رو کامل میکنم، 2 زنجیره میزنم در فضای زنجیره‌ای گوشه، بافت گوشه میرم 2 پایه بلند نیمه، 1 خوشه، 2 زنجیره، همونجا 1 خوشه دیگه بافت میزنم که با رنگ نارنجی کامل میشه. 2 زنجیره میزنم و میام توی فضای زنجیره‌ای بعد این الگو رو تکرار میکنم. 1 2 شروع به بافت در واقع پایه بلند میکنیم دیگه، همون 11 تا پایه بلند رو هم اینجا میبافیم. 3 10 و 11 پایه بلند میبافم. خب به این صورت دوستان ببینید 11 تا پایه بلند رو که اینجا بافتیم، حالا 2 زنجیره میزنیم دیگه. ما از نخ کرم رنگمون توی این پایه ها استفاده نمی کنیم، فقط میایم توی آخر رج با رنگ کرم استفاده میشه. پس اینجا 2 زنجیره هم زدم، میام توی فضای زنجیره بعدی ادامه میدم، 2 پایه بلند میبافم و همون 11 تا پایه بلند رو به این صورت تکرار میکنم تا به گوشه برسم. بافت گوشه هم درست مثل چیزی که اینجا بافته شد تکرار میشه. خب دوستان رج رو که به پایان رسوندیم، من اومدم اینجا نخ رنگ کرم رو دیگه کاتش کردم، فقط با رنگ نارنجی بافت رو ادامه میدیم برای دور پایانی بافتمون رج 16 هم. خب من با 2 تا پایه بست دیگه کار رو میارم روی پایه بلند سوم و اینجا 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. میام همین پایه توی همین روی همین پایه 6 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 3 4 5 و 6 که با اون 3 تا زنجیره شروع رج میشه 7 پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند که بافتم. حالا 2 پایه رها میشه، پایه بعدی 1 پایه کوتاه، 2 پایه رها میشه، پایه بعدی 7 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند به این صورت بافتم. میام توی فضای بعدی 1 پایه کوتاه میبافم. حالا به گوشه بافت که رسیدم، ببینید این شکل قلب رو به خودش گرفت. به گوشه بافت که رسیدم، بافت گوشه رو دقت کنید که توی 3 تا گوشه دیگه درست همین الگو تکرار میشه. میام توی فضای گوشه 1 پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره، همینجا 2 پایه بلند میبافم و 3 زنجیره میزنم. 2 نخ پایانی بافت رو این قسمت رو میگیرم، با 1 پایه کوتاه اون رو تبدیل به پایه پیکوت میکنم. باز توی همین فضا 2 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، همینجا 1 پایه کوتاه. این گوشه بافت هست که تکرارش میکنیم توی گوشه های دیگه کار و میام توی فضای بعدی 1 پایه کوتاه میبافم و الگوی قلبی رو که اینجا بافتم تکرار میکنم. 2 پایه رها میشه،
پایه بعدی 7 پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 و 7. 2 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 2 پایه رها، بعدی 7 پایه بلند می بافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. فضای بعدی 1 پایه کوتاه می بافم، 2 پایه رها میشه، روی پایه بعد 7 پایه بلند و به همین ترتیب این الگو رو تکرار میکنم. ببینید دوستان این گوشه بافتمون هست که توی 3 تا گوشه دیگه هم این الگو تکرار میشه. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش این کار فوق‌العاده جذاب و زیبا بود. امیدوارم که از این آموزش هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه با عشق ببافید.